ها جواب این خانوماتی رو چی بدم ها؟ تقصیر توه همه چی. 10 میرسیم اونجا بعد تا میرم بالون شده ساعت 11 خجالت بکش. به جاش اخلاقات الان خوبه. تو مگه اولش نمیگفتی من عاشق حجابم مغنم؟ ای حالا من خود چرا این حرف میزنی؟ خب حالا الان مشکل دقیقا چیه؟ چی داره انقدر عصبانی؟ مغنه حوصله مغنه رو نداری؟ چیش داره اذیتت میکنه؟ اذیت کنه. وای چه ترافیکیه گندو. بذار در بیارم. در بیار مغنه. فرمانده رو مشاهده میکنیم با سرویس اومده. چه تیپیه؟ این چه تیپیه؟ نگاه کن خدا. بنده خدا این بنده خدا رو نگاه. بله